در این مورد با مهمانم گفتگو میکنم. میر احمد رؤوفی، کارشناس مهاجرین که از پاکستان روی خط با ماست. رؤوفی صاحب سلام، خوش آمدید به برنامه. جزئیات تازه از دور جدید اخراج اجباری مهاجران افغان از پاکستان چی است و چرا پاکستان دوباره اخراج اجباری مهاجران را تشدید بخشیده؟ سلام به شما، سلام به بینندگان و شنوندگان عزیز و گرامی تلویزیون وزین شما و همکاران تکنیکی تان. باید عرض بکنم که قبلا دو سه ماه قبل دولت سرپرست فیصله بیان کرد که آن آدم مهاجرینی که کارتای ACC قبلا بر ازی در سال 2018 توضیح شده بود میاد ازی در 15 اپریل ختم می شود و این دیگه قابل تمدید نیست، باید به شکل داوطلبانه پاکستان را ترک بکنه. که امروز روز 15 اپریل است، گرچه به او حالتی که فکر میکنیم آغاز نشده، ولی اول مقدمات و حساب عملیات ها داره که شروع شده. ما امروز منتظر یزی بودیم که شاید دولت پاکستان در تفاهم با دولت افغانستان یا وساطت سایر کشورها در قسمت اخراج مهاجرین تجدید نظر بکنه، یا طوری مثال نکر میکانیزمی که در اون سهولتی باشه به وجود آورده باشه و غیر ابلاغ کنه. تا حال متاسفانه چنین گپی هم نشده و مهاجرین در مجموع به یک حالت بلا تکلیفی و یک درد جانکا مبتلا و بالاخره منتظر سرنوشت بعدی خود هستند. درست، ولی دلیل پاکستان چی هست برای اخراج مهاجران افغان از پاکستان؟ آیا بحث امنیت ملی پاکستان مطرح است یا بحث مهاجرین سیاسی شده؟ آقای رؤوفی، عرضی مهی رقم است که من مطمئن به این هستم که مسئله سیاسی اندرونی هست، یک نوع به حساب بدون توضیح. اول واقعیت عملی امر است که رئیس صدر اعظم موقت پاکستان خیلی به صراحت اعلام کرد که مهاجرین افغانستان که در گذشته ها بدون پاسپورت و ویزه داخل کشور پاکستان شده در ناامنی و بدامنی کشور ما در چه دارند شریک هستند. به همین خاطر چندین جایی در سرحدات و در پشاور و در کویته و دیگرها و در بلوچستان نشان داد. یکی چقدر دقیق از امرود داخل دولت پاکستان و به حساب عمق استراتژی دولت است. ولی در واقعیت فشار برای مهاجرین یک گپی سیاسی هست، شاید مشکلات دولتین یا بروز بعضی مناقشه ها باعث ازی شود که بالای مهاجرین فشار آورده شود، در حالی که پاکستان کشوری که در طی 40-50 سال اخیر میزبان یعنی مهاجرین افغانستان بوده و تحملی را کرده. ولی این بار دلیلی که پیش خودشان است شاید هم عدم توافق دو کشور بوده باشه و یا کم توجه و بیمیری جهانی بین المللی و خصوصا کمیساری عالی ملل متحد و یونیسکو در پاکستان. درست، برمیگردم روی ازی که چقدر کار کرده سازمان های جهانی، سازمان های حقوق بشری، ولی اگر برگردیم در خود پاکستان، برخورد مقام های پاکستانی یا نیروهای امنیتی پاکستانی با مهاجران چگونه است؟ زمانی که شما اشاره کردین، زمانی که تاریخ کارت های مهاجرین افغان ختم میشه و اونا باید داوطلبانه برگردن به افغانستان، ولی اگر این کار را نکنه مهاجرین با چی برخورد مواجه میشه؟ روند چگونه است؟ زمانی که پلیس میاد یک افغان مهاجر را از خانه بیرون میکنه و او را با توهین و تحقیر دوباره برمیگردانه به افغانستان، روندش چگونه است؟ خب روندش در آغاز میبینیم که چگونه خواهد بود، ولی واقعیت هم رمیسته که دولت فدرال در ایالات مختلف کراچی و دیگر را اسناد و مدارک شهرت این تعداد مهاجرینی که دارای کارت های استی بودن این به پلیس داده. هرگاه این مهاجرین داوطلبانه این منطقه را تخلیه نکنند، برخورد و دستگیری ها شروع می شود و این دستگیری توان با یک مقدار ترس و وهم و وحشت خواهد بود. بخاطر از اینکه اینا دستگیر می کنند به یک جای امن به یک جای دیگه انتقال داده می شود و از اون طریق
به پاکستان به خارج از افغانستان اخراج میگرده. اینا در مجموع احتمالا این مهاجرین متضرر میشوند، بی خانمان میشوند و مشکلات فراوانی را فرارویشان هست که همین لحظه منتظر اینمی یک سرنوشت نامعلوم خود تا ایلا فردا یا شروع عملیات هستم. درست. روایت های دیگه موجود داره آقای رافی که مهاجرانی که در پاکستان هستن و اونا با توهین تحقیر از پاکستان اخراج میشه، روایت ها وجود داره که اینا زندانی میشن، لاتکوب میشن، در کنار از این جایدادها یا همان خانه هایشان از پیششان گرفته میشه، دارایی هایشان ضبط میشه. اینا چقدر واقعیت داره؟ حتی گفته میشه که محدود ساختن که یک فامیل چقدر پول میتونه که از پاکستان با خودش ببره در با خودش بیاره در افغانستان. در مرحله اولی به حساب اخراج مهاجرین چنین یک نو برخوردها به شمول یک دیگر یک آدم بیشتر از 50,000 کردار رق ندارد با خود انتقال بته و یا مال اموالش باقی میمانه، خانه ها و دکان ها شمانه. این یک واقعیت ای تو باید موشمات دان توضیح کنین که این مهاجرین که در طی 20 سال در پاکستان سرمایه‌گذاری کردن از کارخانه های بسیار کوچک تا بزرگ و سرمایه بسیار کلان هم در بینشان وجود داره و مهاجرین خریداری که یومی هم مزدوری میکرد در بازار و در کار و در مارکت ها این هم وجود دارن که روزانه از این مشبولی و دست میرن و امراری حیات میکنن. به هر حالت یک عملی است که غیر قابل تحمل. درست. حالا اگر بیایم روی این که فعالیت یا هم کارهای سازمان های حقوق بشری در پاکستان چگونه بوده آقای رافی، آیا این سازمان ها کارهایی را که باید در امور مهاجرین انجام میداد انجام داده؟ خب عرضی مهیست که این مهاجرین افغانستان خب به شما بهتر معلوم است که چندین کتگوری داره. او خصوصا بعد از مهاجرینی که بعد از 15 آگوست ایجا آمده اون مهاجرین گویا باید سیاسی را بخوانیم و تا به حال یونیسیار و دفاتر ملل متحد کدام عملی که گویا کمک به مهاجرین بوده باشد تا به حال نکرده، فقط صرف تحت نام در شارپ و یونیسیار و یک دادن یک کوک نمبر گپا دیگه هیچ نوع عرضه خدمات نداشتن نه تا به حال جریان دارن. مهاجرین بنابر امو چیز خود که خانه و کاشانه خدا یا فروختن یا گرو کردن و یا از بیرون مشبولی برشان برس بود میا به یک حالت بخار نمر این همه زندگی خدا دوام میتن. کدام مکتب برای مهاجرین باز نیست، در مدرسه باز نیست، بلاخره خدم از عرضه خدم و دیسی هم تشکر ندارن. تشکر آقای میرحمد رافی، کارشناس امور مهاجرین که از پاکستان رو خط کرد با ما بدن. ممنون از شما.